چون یکی از تاثیرگذارترین دانشمندان جهان ابن سیناست که پدری به نام عبدالله داشت. عبدالله پدر ابن سینا اهل بلخ بود و در زمان سلطنت نوح دوم سامانی از بلخ به بخارا رفت و اونجا کارمند دارایی روستایی به نام خرمیسین شد و بعد چند وقت با دختری از روستای اطراف به نام ستاره خانم ازدواج میکنه. ستاره خانم هم در یک شهریور 359 گل پسری به دنیا میاره که اسمش رو ابو علی حسین میذارن، اما به خاطر اینکه نام پدر عبدالله حسن بود و حسن فرزند علی و علی فرزند سینا، بهش لقب ابو علی سینا دادن. و بعد چند وقت دوباره عبدالله همراه با خانواده جدیدش به بخارا برمیگرده و اونجا ابن سینا رو برای یادگیری قرآن ادب به اکابر میبره و چون ابن سینا هوش بالایی داشته به سرعت در قرآن ادب از استادش پیشی میگیره و به همین دلیل پدرش اون رو پیش استادی به نام اسماعیل زاهد میبره تا فقه یاد بگیره. باز هم به دلیل هوش بالاش نه تنها در فقه تبحر پیدا میکنه بلکه یکی از معروفترین اساتید فقه در جدل یا مباحثه میشه، تا اینکه پدرش فردی رو به خونه میاره تا به ابن سینا منطق و هندسه یاد بده و به گفته ابن سینا بعد چند وقت از استاد خودش پیشی میگیره و به همین دلیل استادش که اسمش ناتالی بوده اون رو ترک میکنه. این میشه که ابن سینا شروع به خوندن کتاب‌های طب میکنه و به پزشکی شدیداً علاقه‌مند میشه. جالب اینجاست که بعد از 1.5 سال بزرگترین دانشمندان اون روزگار برای یاد گرفتن طب دانش آموز ابن سینا شدن، تا اینکه در سال 387 زمانی که ابن سینا وارد 18 سالگی شده بود حاکم بخارا نوح بن منصور مریض میشه و ابن سینا موفق میشه اون رو درمان کنه و به همین خاطر نوح بن منصور بهش اجازه میده تا وارد کتابخونه اصلی سامانیان بشه و به گفته خود ابو علی سینا کتابای زیادی اونجا بوده که تا اون موقع حتی اسمشون رو هم نشنیده بود. متاسفانه 3 سال بعد پدر ابو علی سینا فوت میکنه و ابن سینا از ناراحتی و غم زیاد بخارا رو ترک میکنه و به گرگانج میره و با حاکم گرگانج رفیق میشه و چند تا کتاب هم اونجا تالیف میکنه. و بعد از سقوط سامانیان ابو علی سینا به جرجانج میره. جرجانج شهری بوده نزدیک گنبد کاووس امروز و اونجا با شاگردش ابو عبید جرجانی آشنا میشه که تا آخر عمرش هم کنارش موند و بعدها کتابی از زندگیش هم چاپ کرد. و بعد به ری دعوت میشه تا بیماری مجدالدوله حاکم ری رو درمان کنه. از ری به قزوین و از اونجا هم به همدان میره و اینجاست که وزیر شمس‌الدوله حاکم همدان میشه و 2 کتاب معروف شفا و قانون رو شروع به نوشتن میکنه. اما بعد از مرگ شمس‌الدوله چون وزارت پسرش رو قبول نمیکنه بهش تهمت جاسوسی میزنن و 4 ماه به زندان میفته و اونجا هم بیکار نمیشونه و 3 تا کتاب بنویسه و بعد از آزادیش همراه با برادر و شاگردش با لباس مبدل درویشی از همدان فرار میکنه و به اصفهان میره و حاکم اصفهان هم به استقبالش میاد و ابن سینا به عنوان مشاور و همنشین علاءالدوله انتخاب میشه. اکثر شعرها هم که ابن سینا گفته به همین دوره زندگیش در اصفهان برمیگرده. شایان ذکره که ابن سینا در اون زمان همه چیز دان بود و در تمام علوم مثل ریاضی و نجوم، فلسفه و منطق، فیزیک و شیمی و طب و موسیقی به درجه استادی رسیده بود. اما متاسفانه در سن 57 سالگی در راه همدان به دلیل بیماری احتمالاً سرطان روده فوت میکنه و در همدان به خاک سپرده میشه. بعدها هم در زمان فتحعلی شاه قاجار آرامگاهی به دستور نوه دختری فتحعلی شاه براش ساخته میشه. در آخر بگم بالاخره در سال 1322 به دستور محمد رضا شاه آرامگاه کنونی با هزینه 100,000 تومان ساخته میشه. روحش شاد و یادش گرامی.